رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم الناس قیام نظامات منطقه نبی مکرم اسلام صلی الله علیه و آله و سلم می‌فرماید مردم همه در خواب غفلت به سر می‌برند. یعنی 99% از مردم در خواب غفلت. کی از خواب غفلت بیدار میشه؟ زمانی از خواب غفلت بیدار میشه که در چنگال مرگ قرار بگیره. زمانی که در چنگال مرگ قرار گرفت از خواب غفلت بیدار دیگه بیدار شدن اون زمان دیگه درد را دوا ننه، مشکل را دیگه حل ننه. پیش از اینکه آدم در چنگال مرگ قرار بگیره باید از خواب غفلت بیدار شد. خود را آماده کنه برای از سفر طولانی و از این عمر یک سرمایه بسیار کلانه. عمر یک سرمایه بسیار ارزشمنده. از این عمر خوب باید استفاده کنید. آقا زین العابدین امام سجاد فرمود خدایا تا زمانی که این عمر من در راه رضای تو خرج میشه، در راه بندگی تو خرج میشه، خدا این عمر را طولانی کن. و زمانی که دید این عمر من قرارگاه شیطان شد، این عمر من در راه هوا و هوس خرج میشه، خدا این عمر ما از ما بگیر. بنابراین او باید از این نعمت کلان، از این سرمایه کلان باید خوب استفاده کنی و این سرمایه را، این ثروت را در راه رضای خدا، در راه بندگی خدا، در راه خدمت به خلق خدا باید خرج کنی. حضرت عیسی علی نبینا وقت رفت بالای قبر مادرش مریم، مادر آیا تو آرزوی برگشتن به دنیا نداره؟ فرزندم خیلی آرزو دارم یک دفعه دیگه با به دنیا برگردم. حضرت فرمود برای چیز برمیگردی مادر؟ فرزندم دوست دارم برگردم به دنیا 2 رکعت نماز بخونم. 2 رکعت نماز. حضرت مریم سلام الله علیها اون همه عبادت کرد، اون همه بندگی کرد، اون همه سجده های قرآنی، اما آرزو داشت برگرده 2 رکعت نماز. ولی ما چقدر فرصت داره، چقدر وقتی زیاد داره، ولی این وقت و این فرصت ها و این سرمایه را ما همینطور مفت و ارزان از دست میدیم. ارزان ترین، کمترین قیمت این عمر چیه؟ بهشت. و ما باید به کمتر از بهشت خدا انشاءالله ولی همه از ما توفیق میده که ما این عمر را، این سرمایه در رضای خدا، در راه بندگی خدا و در راه خدمت به خلق خدا خرج کنیم. انشاءالله صلوات در اخیر بنده از طرف خودم